خوش اومدی به این ویدیو. تو این ویدیو قراره در مورد فراخوانی اطلاعات از فایل اکسل به تابلو پرپ صحبت بکنیم. یک فایل بسیار ساده، فلت فایل بسیار ساده است که میخوایم بریم ببینیم چجوری میشه از این استفاده کرد. خب ما تو پروژه بچه‌ها خیلی پیش میاد که ما اطلاعاتمون یکی از منابعش اکسله، یعنی منابع مختلفی وجود داره ولی یکیش اکسله. 100% به این موضوع تو پروژه برخورد میکنید، یا حداقل اینکه منابع داده مختلف وجود داره. یه فایل اکسل هم کوچیک قرار دادن که اونم باید بیاد جزء گزارشاتتون قرار بگیره. تا آخر ویدیو با من باش، چند تا نکته بسیار مهم میخوام بهت بگم که توی پروژه خیلی بهت کمک میکنه. مرسی بابت لایک، کامنت و سابسکرایب کردن و اینکه این ویدیو رو با دوستانت و کسایی که علاقه‌مند هستن به اشتراک میذاری. من امیر هنرمندم. بریم ادامه ویدیو رو با هم دیگه ببینیم. همونجور که دارید میبینید وقتی که تابلو پرپ رو باز میکنید، خب تو ویدیو قبلی کامل در موردش صحبت کردیم و ما دیگه نمیخوایم در مورد محیطش اصلا صحبت بکنیم. باز میکنید با چنین صفحه روبرو میشید. خب تو بخش اول ما قراره بریم سمت کانکشن ها دیگه، باید بریم یعنی سمت کانکتورها و از این بخش روی به علاوه میتونیم کلیک بکنیم. میبینید که بخش سرور داره، بخش توی فایل داره و بخش سرورهای دیگه. اولین سرور تابلو سروره، چون یه زمانی هست بچه، من تو آموزش تابلو سرورم حتما بهتون میگم، یه زمانی هست که ما یه دیتایی رو داریم محدودش میکنیم میذاریم در اختیار تیممون، میگیم از این دیتا استفاده کن. فایل رو بهشون نمیدیم که روی سیستم خودشون باشه، فایل توی سروره، از اونجا بهش وصل بشن، قابلیت دانلود بهشون نمیدیم، فقط اینکه کار بکنن و بتونن اون چیزی که میخوان رو پیاده سازی بکنن رو دیتای مد نظر. خب توی فایل ها اکسس داریم، اکسل داریم، پی دی اف فایل ها، اسپیشال فایل ها، فایل های ژئو، خود فایل های آماری، تابلو اکسترکت ها، تکست فایل ها، همون فایل های CSV هستن. سرورها رو بچه اینجا میبینید، انواع سرورها رو موجود داره، کانکتوراشو. اگه نداشت نسبت به این که JDBC یا ODBC انتخاب میکنی و کانکشن رو برقرار میکنی. تو بخش اول من میام اینجا از گزینه مایکروسافت اکسل استفاده میکنم، میگه مسیر اکسلی که میخوای رو بهم بده. خب بچه خودتون میدونید به صورت کلی وقتی تابلو رو نصب میکنید تو بخش داکیومنت، توی خود پوشه تابلو ریپوزیتوری یه دیتایی براتون قرار میده. خب من اینجا ما تابلو ریپوزیتوری، دیتا سورس، ورژنی که دارید استفاده میکنید و نصب میکنید، سامپل سوپر استور. خب یه چیز خیلی ساده ایه. وقتی روش که کلیک میکنی بازش میکنه، دقت بکنید یه صفحه سرچ برامون آورد، یوز دیتا اینترپریتر، همون چیزیه که توی تابلو دسکتاپ هم در موردش کلی صحبت کردیم. گزینه جذابیه، حتما با هم دیگه جلوتر میبینیم که چه کاری انجام میده. و اینجا شیت های مختلف رو براتون قرار داده که قشنگ دارید هر کدوم از این شیت ها رو با اسمش دارید ببینید. اگر تعداد شیت ها زیاد بود اینجا میتونی سرچ بکنی. تو مرحله اول من میخوام یه قدم بسیار ساده بردارم، میخوام بیام اوردر رو بیارم روی صفحه و شروع کنم فلو خودم رو، جریان داده خودم رو ایجاد کردم، فلو خودم رو ایجاد بکنم. خب اوردر رو درگ میکنیم، کار بسیار سخت، و رو صفحه قرار میدیم. خب میگه که از کجا اومده و اینکه حالت هدراش اتوماتیک باشه یا نباشه، بخش تیبلشه. خب اینجا میتونی یونیون بکنی از چندین تیبل. بچه اینجا من تو بخش یونیون اینجا هم کامل توضیح میدم که یونیون کردن جداول اینجا هم قابلیت رو داره، یعنی میتونه اطلاعات رو از چندین جدول با همین اسم برداره بیاره. خب ما اطلاعاتمون ممکنه که تعدادش زیاد باشه. دیتا سامپل بخشیه که تعداد رکوردها رو میتونید اینجا مشخص بکنید، ماکسیمومش رو، رندوم میتونه برات بیاره یا نه
هر کدوم که حالت خودش نمیشه کویک سلکت، یا اینکه حالت رندوم میذاره خیلی کویک سلکت، حالت فستره سریعتره، و حالت رندومش هم که داره میبینه دیگه میگه خیلی شاید کنتر از فستره باشه ولی خب کارتون رو انجام میده. و اینکه تغییرات چی بوده، ببین هر تغییری که شما انجام بدید اینجا براتون لیست میکنه. این بسیار مهمه. ببین اینجا هم داره میگه 22 تا فیلد داری که دارم برات میخونم و همون اول اومدم ریموو کردم سورس رو نامبر رو چون به کارت نمیاد. اینجا بخش ریکامندیشنه که خودش داره اطلاعاتو میده، حالت فیلد لیست داره که اینجوری میتونه بهتون نمایش بده، ولی خب دیتا پریویو خیلی راحت تره دیگه بچه‌ها. اینجا هم میتونید سرچ بکنید، کاری که چیزی که نیاز دارید سرچ بکنید براتون بیاره. پس حالت ستینگ داریم که از کجا اومده و اینکه حالت هدرش چجوریه، اینکریمنتال رفرش داشته باشه. خب ما چون فایلیه که الان توی شیر فولدر هم نیست، این قابلیت برای ما فعال نیست. تیبلش چجوری باشه، حالت یونیون داشته باشه یا سینگل باشه، ما فعلا سینگل رو میاریم. سامپل داره، دیتا سامپل داره که توضیحاتش رو سلکشن داره، رو نامبر آف رو داره که تعداد رکوردها رو بهتون میده و سلکشن ها رو بهتون میده، و چنج هم که تغییرات رو نشون میده. این تغییراتی که بچه رو خود این اوردرز اتفاق افتاده. حالا اگه پیپل رو بیاریم چی؟ پیپل هم داستانش همونه. تغییرات رو ببینید، چنجش هم ببینید. اینجا هم دوباره من یه رو آیدی داشتم که حذفش کرده. درسته؟ ببینید اینجا رو آیدی رو ببینید، خودش آیکونش هم کنارش قرار داده. اگه دقت بکنید روش که قرار میگیری آمار اطلاعات رو بهت میده. نمیخوام برم جلوتر بچه‌ها که یه ذره عمیق‌تر بشیم و نه، ولی خب یه ذره داریم در موردش صحبت کنیم. حالا من این دوتا اوردرز و پیپل رو حذف میکنم چون میخوام در مورد قابلیت یوز دیتا اینترپریتر صحبت بکنم. همون یوز دیتا اینترپریتر که توی تبلو دسکتاپ با هم دیگه دیدیم، اینجا هم همون کار رو براتون انجام میده. اینجا ویدیو استاپ میشه، من فایل رو میارم، ادامه‌شو با هم دیگه ببینیم. بریم اکسل جدیدمون رو بیاریم، دوباره مایکروسافت اکسل. من میام روی دسکتاپم، اینجا بچه من براتون قرار دادم به اسم شیت 2، با هم دیگه میبینیم. نگاه کنید بچه شیت 2 رو. من میخوام خود دیتا رو بهتون نشون بدم. نگاه کنید اینجا نوشته فروش 6 ماه اول نال، فروش سود محصول، فروش 6 ماه دوم. یه دیتاییه بچه، حالا کاری نداریم اعداد و ارقامش ها. اینجا دوباره اومده سورس رو نامبرش رو حذف کرده. حالا ما کاری با این موضوع نداریم. خود دیتا رو بچه نگاه کنید، یه چنین شکلیه، یعنی اومده اون مرجا رو وسطش قرار داده. خب این دیتای به درد بخوری واسه ایجاد گزارش ها نیست. خب من میام چیکار میکنم؟ یوز دیتا اینترپریتر رو استفاده میکنم. خب دقت کنید چه اتفاقی افتاد. دیدید به محضی که زدیم اومد کل اون چیزا رو، نالا رو اول از این برداشت، بخش دومش فروش 6 ماه دومش موند که ما فروش 6 ماه دوم رو کلا میتونیم رکوردش رو برداریم و دیتا رو بسیار ترتمیز کنیم. درسته؟ حالا توی استپ بعدش من بهتون نشون میدم که چجوری میشه این موضوع رو انجامش داد. یعنی ما اول بخشیه که خب من میخواستم محصول سود فروش باشه. ما خیلی از موقعا مشکلی که داریم همینه که اومدن فایل اکسل رو اولش مرج کردن، یه چیزی قرار دادن و یه نوشته قرار دادن. خب اینجوری یه مقدار داستان سخت میشه، چون ببینید اگه ما بخوایم برش داریم با یه چنین شکلی روبرو میشیم. نگاه کنید نوشته F1, F2 و F3 که خود محصول اومده تو رکورد اول، رکورد دوممون فروش 6 ماه، رکورد دوممون در عد شده محصول سود فروش که اصلا یعنی استاندارد نیست و درست نیست. وقتی که یوز دیتا اینترپریتر رو میزنی اون دقیقاً اونا رو حذف میکنه، یعنی بعدشون میداره و یه استپ میارتشون بالاتر که محصول و سود و فروش رو میبره بالا. یعنی ببینید چیکار میکنه، میاد اون مرجا رو برات حذف میکنه. این مرج وسطی موند که تو کلین استپ بهتون میگم که اگه من خواستم این مرج رو بردارم خیلی ساده میتونم این کار رو انجام بدم. خیلی ساده است. اگر این ویدیو برات کارآمد بود ممنون میشم لایک، کامنت و سابسکرایب رو فراموش نکنی. این ویدیو هم با دوستات به اشتراک بذار.